3 تا ساندویچ، 3 تام چایی. مامان ببین اینا رو ببر، یه چیزی هم بخور. چشم. این گردنبنده رو نده. چرا؟ این یکی رو بدین به من، اون بسته سفیده. آخه چند ماهی دارم براش تلاش میکنم. الان که خریدم دلم میخواد بذارمش پیش خودم. راستی بابا زنگ زد گفت رسیده خونه. ساعت 6. من غذام نپختم. اشکال نداره، املت میخوره. گوشی رو بده من. اینا همش درست، ولی موضوع این بود که خب میدونی سلام. یه لحظه الان برمیگردم. وای خدا، عجب سورپرایز باحالی. عزیزم داشتم رد میشدم، گفتم بیام یه قهوه بخورم. حالت چطوره؟ من خیلی خوبم. این دوستم مهوش، رئیس عامر. سلام. و این آقا پسر جذاب کی باشن؟ پسر مهوش روحام. پسر تو خیلی خوشگلی، دقیقا مثل مادرت. باورم نمیشه که دوستت متأهل باشه. چرا همه این دخترای خوشگل مشکل زود عروسی میکنن؟ ببخشید بدتون که نیومد. برای چی بدش بیاد؟ کدوم دختره که شنیدن این که خیلی خوشگله بدش بیاد؟ تازه شما اینم گفتین که انگار ازدواج نکرده. راستی ببینم شما که عروسی میای نه؟ برای چی نیام عروسی؟ ببین عامر فقط همکار من نیست، دوستم هم هست. حنا بندونم، میام رقصم هم میکنم. رقص؟ چرا؟ باورم نمیشه. چرا باورت نمیشه؟ باید با چشام ببینم. ببین اگه من برقصم هم گنده گنده هاشم جلوم کم میارم. باشه پس میبینم. من فعلا برم. خداحافظ. خدا نگهدار. خداحافظ. میدونی این میلیونره ولی اصلا خودشو نمیگیره. برای ما دیگه مثل خانواده‌مون شده. آدم میفهمه که این میلیونرام بالاخره یه غمایی دارن. میدونی؟ مگه چه غمی داره؟ غم زنش. یه ذره هم با هم نمیسازن. 8-9 سال قبل عروسیش دنبال کاراش بوده. بعد زنش رفت آمریکا پیش پدر مادرش. الان 10 ماه سال تو آمریکا زندگی میکنه. چه بد. خیلی خیلی عتیق است. اینقدر شکاکه که خدا میدونه. الان اگه اینجا بود میامد یخش رو میگرفت. مگه دیوونه هست؟ دیوونه که هست. اگه الان منشیشو باهاش میدید جیغ و داد میکرد، علم شنگی را مینداخت که با منشی جیک و پیک داری. واقعا؟ منشی که قبل ماریا بود جلوی همه توی اداره محکم زد توی گوشش. چرا؟ چی بهت بگم؟ شهریار که رفته بود هنگ کنگ اونو با خودش برد. اونم تا فهمید اداره رو گذاشت رو سرش. خب برای چی با هم رفته بودن؟ میرن دیگه. منشیای این کله گنده ها باهاشون سفرهای خارجی رو میرن. چیز مهمی نیست. خب اون فکر کرده یه چیزی بین این دوتاست. مشکل همینجاست. این مشکله؟ چرا؟ خب باید خوشحال باشه که شوهرش اینقدر خوش تیپ و پول داره، بعدم بهش وفاداره. وفادار که هست؟ چطور میتونه وفادار باشه؟ وقتی زن 10 ماه سالو بره آمریکا شوهر مگه وظیفه داره وفادار باشه؟ خب بازم فرق نداره. تا کی آخه؟ تو 3 تا شرکت با شهریار شریکه. برای همینم هنوز داره تحملش میکنه. بیا ساندویچم اومد، گوشیو بده. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.